نحوه فراخوانی ماتریس ها و درایه های ماتریس ها و مرتب کردن درایه های ماتریس ها در نرم افزار MATLAB. برای فراخوانی ماتریس ها و درایه های هر ماتریس، ابتدا چند ماتریس را به صورت زیر تعریف میکنیم. ماتریس A برابر با مقادیر 4, -2, -3. ماتریس B برابر با اعداد 5, 6, و 21, 35. ماتریس C برابر با اعداد 7, 8, 3, 2, 4, 12, و 15, 3, 17, 25, 36. ماتریس D برابر با اعداد 14, 19, 35, 44, 25, 67, 0, 15, 34. چنانچه بخواهیم ماتریس A رو فراخوانی بکنیم، با یک بار نوشتن کلمه A ماتریس A فراخوانی. اما اگه درایه خاصی از ماتریس A مد نظر داشته باشیم، مثلا درایه از سطر اول و ستون اول، عدد 4. در این حالت با نوشتن A 1 و 1 این درایه رو فراخوانی میکنیم. اگر درایه‌ای که فراخوانی میکنیم در ماتریس وجود نداشته باشه، در این حالت با پیغام خطا مواجه میشیم. مثلا A1 و 3. در صورتی که بخوایم درایه اول ماتریس D، درایه از سطر 1 و ستون اول ماتریس D رو تغییر بدیم، بدین صورت عمل میکنیم که D1 و 1 مثلا برابر با عدد 27. در این حالت همونطور که مشاهده میکنیم، ماتریس D در این قسمت درایه 1 و 1 اون برابر با عدد 14 بود که در اینجا برابر با عدد 27 شده. چنانچه بخوایم دو سطر و یک ستون از یک ماتریس رو فراخوانی بکنیم، مثلا ماتریس C، سطر اول و دوم و ستون سوم فقط. اگه بخوایم فقط سطر اول باشه و ستون دوم و سوم، همین ماتریس رو بدین صورت فراخوانی میکنیم. یک بار دیگه خود ماتریس C رو فراخوانی میکنیم تا اعدادی که فراخوانی کردیم در این قسمت نشون داده بشه. چنانچه بخوایم فقط ستون یک ماتریس فراخوانی بکنیم، بدین صورت عمل میکنیم که مثلا C 2 و مثلا ستون سوم. پس از اینتر کردن، ستون سوم این ماتریس بدین صورت نشون داده شده. این عملیات برای سطر هم قابل اجراست، مثلا CM سطر دوم و دونو. در این حالت پس از اینتر کردن فقط سطر دوم ماتریس سی نشون داده میشه. در صورتی که بخوایم یک سطر از یک ماتریس و یا یک ستون از یک ماتریس رو تغییر بدیم، به اعداد دلخواهی که میخوایم تغییر بدیم، مثلا ماتریس B، ابتدا فراخوانی میکنیم این ماتریس رو، میخواییم ستون اول این ماتریس رو به اعدادی که میخواییم تغییر بدیم. با نوشتن این کد این کار انجام میشه. مثلا بیم ستون اول، ابتدا 2، سپس عدد 1، مساویه با، در این حالت باید اعدادی که میخواییم در قالب یک کروشه یادداشت بکنیم، مثلا 25 و 37. پس از اینتر کردن، همونطور که مشاهده میکنیم، دو عدد 25 و 37 ظاهر شد. این عملیات ها بر روی سطر یک ماتریس هم قابل اجراست. چنانچه کد قبلی رو بدین صورت بنویسیم، ابتدا با استفاده از دکمه آب به کد قبلی برمیگردیم. در صورتی که این کد رو به این صورت یادداشت بکنیم و سپس اینتر بزنیم، ستون اول ماتریس B به طور کامل حذف میشه.
کوروش باز و کوروش بسته در نرم افزار MATLAB به معنای مجموعه توهیه که این فرمان همچنین برای یک سطر هم قابل اجراست. فرمان سایز برای نشان دادن سطر و ستون یک ماتریس به کار میره. مثلا سایز B. همونطور که مشاهده میکنین در جواب این فرمان مشاهده کردیم که ماتریس B دارای دو سطر و یک ستونه. سایز C 3 سطر و 3 ستون. همونطور که گفتیم برای تعریف یک ماتریس که تمامی درایه های آن به جز قطر اصلی آن برابر با صفر باشه از فرمان دیاگ استفاده می کردیم. دیاگ 2, 5, 6. همونطور که مشاهده می کنیم با استفاده از فرمان دیاگ در ماتریس H تمامی درایه ها به جز قطر اصلی اون برابر با صفره. فرمان دیاگ کاربرد دیگه ای هم داره. کاربرد اون در فراخوانی قطرهای ماتریس هاست. مثلا یک ماتریس مانند جی که تعداد سطرها و ستون اون از 3 تا بیشتر باشه رو تعریف میکنه. 4, 6, 8, 12, 17. سطر بعدی 6, 9, 14, 15 و 18, 17, 21, 2, 35 و 43. سطر بعدی 47, 23, 39, 64, 12 و باز هم سطر بعدی 17, 34, 58, 67 و 14. پس از اینتر کردن یک ماتریس 5×5 تعریف کردیم. فرمان دیاگ برای نشون دادن قطرهای یک ماتریس هم قابل استفاده است. بدین صورت که ابتدا فرمان رو می نویسیم، سپس با باز کردن یک پرانتز ماتریس مورد نظر رو فراخوانی می کنیم، ماتریس جی، و پس از اون قطر مورد نظر، مثلا قطر 1. نحوه تعریف قطر در ماتریس ها بدین صورته که قطر اصلی برابر با عدد 0، قطر پس از قطر اصلی عدد 1 و به همین ترتیب قطرهای بعدی عدد 2، قطرهای قبل از قطر اصلی به صورت منفی 1 و منفی 2 تعریف میشه. بدین صورت که پس از تعریف کردن این قطر که پس از قطر اصلی هست تعریف شده. با نوشتن همین فرمان دیاگ جی و منفی 1، دیاگ جی و 0. روش دیگه‌ای که میتونیم درایه های یک ماتریس رو فراخوانی بکنیم روش تک رقمیه. بدین صورت که برای فراخوانی درایه های یک ماتریس مانند ماتریس دی ابتدا خود ماتریس رو فراخوانی میکنیم، پس از اون با نوشتن خود ماتریس سپس پرانتز باز و انتخاب یک عدد که در تعداد سطرها و ستونهای این ماتریس وجود داشته باشه، مثلا عدد 2. زمانی که دکمه اینتر رو میفشاریم عدد 44 ظاهر میشه. در روش فراخوانی تک رقمی ماتریس ها بدین صورت انجام میشه که عدد 1 نشان دهنده درایه ستون اول و سطر اول ماتریس، عدد 2 نشان دهنده درایه ستون دوم و سطر اول ماتریس، عدد 3 نشان دهنده درایه سطر سوم و ستون اول ماتریس میباشند. به همین ترتیب عدد 4، عدد 5، عدد 6، عدد 7، 8 و 9. در این روش فراخوانی ماتریس ها به صورت ستونی انجام می شود. در این روش هم می تونیم درایه های مورد نظر را تغییر بدیم. مثلا دی 1 برابر با عدد 25.
همونطور که مشاهده میکنیم درایه سطر اول و ستون اول این ماتریس برابر با عدد 25 می. یا مثلا برای تغییر دادن چند درایه از ماتریس بدین صورت عمل میکنیم که ابتدا نام خود ماتریس، سپس کروشه، پس از پرانتز عدد 1، 3 و 6. در صورتی که پس از پرانتز اینتر بزنیم این درایه ها را فراخوانی میکنه، اما در صورتی که پس از این فرمان علامت مساوی رو بزنیم و در یک ماتریس این مقادیر رو تغییر بدیم، مثلا 14، 18 و 16، پس از اینتر زدن این درایه ها به عددی که گفتیم تغییر میکنه. ماتریسی رو تعریف کردیم تحت عنوان ماتریس H با استفاده از فرمان دیاگ که تمامی درایه های اون به جز قطر اصلی برابر با 0 هست. برای بهسازی این ماتریس ها فرمانی وجود داره تحت عنوان sparse h. این فرمان بدین صورت عمل میکنه که پس از اینتر کردن فقط درایه های قطر اصلی یا درایه های غیر صفر یک ماتریس رو نشون میده، که در اینجا گفته درایه های 1 و 1 برابر با 2، درایه های 2 و 2 برابر با 5، درایه های 3 و 3 برابر با 3، بقیه درایه ها برابر با عدد 0 هستند. این روش در ماتریس های پر صفر که نشان دهنده مشخصات فیزیکی سیستم ها هستند استفاده زیادی داره و یک فرمان پرکاربرد است.